رفسنجانی برخلاف دوران ابتدایی ریاست جمهوری خود که به راست میچرخد و با پروژه حذف چپ‌های خط امامی همکاری می‌کند، در انتهای دوران ریاست جمهوری خود با چرخش به چپ زمینه بازگشت خط امامی‌ها به سیاست را هموار می‌کند. نخستین حضور سیاسی کارگزاران انتخابات مجلس پنجم است که طی آن موفق می‌شود اقلیت موثری در مجلس به دست آورده و فائزه هاشمی را به عنوان نفر دوم از تهران وارد پارلمان کند. ورزش برای زنان هم لازم و ضروری هستش. فائزه هاشمی با طرح مسائلی مانند دوچرخه سواری زنان از کارگزاران و نزدیکان رفسنجانی چهره نوگرا ارائه می‌کند. این نقش آفرینی بدون سایه نام پدر و فارغ از نام خانوادگیتون امکان پذیر بود؟ اصلا منو بردن اونجا به خاطر بابا. خودم که نه تجربه‌ای داشتم نه کاری بلد بودم، تازه شروع کارم بود. با تشکیل مجلس پنجم، ائتلاف خط امامی‌ها با کارگزاران که در سایه رفسنجانی بودند، صاحب یک فراکسیون اقلیت مؤثر در پارلمان می‌شوند. روزنامه سلام ارگان جناح چپ حمایت همزمان کارگزاران سازندگی و خط امامی‌ها از خاتمی را اعلام می‌کند و به این ترتیب چرخش به چپ هاشمی رفسنجانی بیشتر نمایان می‌شود. خاتمی بعد از اعلام نامزدی به حرم آیت الله خمینی می‌رود و در نبود احمد خمینی با همراهی حسن خمینی سوابق خط امامی خود را یادآوری می‌کند. نشریات محدودی که در این دوران اجازه انتشار پیدا می‌کنند، جو سیاسی جامعه را تغییر می‌دهند و خاتمی با استفاده از این موج تازه خیلی زود با نخبگان سیاسی ارتباط برقرار می‌کند. خاتمی از توسعه سیاسی سخن می‌گوید که با خواسته‌های سیاسی فرهنگی فروخفته بخشی از طبقه متوسط همپوشانی دارد. گفتار خاتمی واکنش مثبت بخشی از نخبگان را به همراه دارد و همزمان این ابهام را ایجاد می‌کند که یک انقلابی خط امامی چگونه از جامعه مدنی سخن می‌گوید. ستاد خاتمی در ابتکاری هوشمندانه با زنان و جوانان ارتباط ویژه و مستقلی برقرار می‌کند و برای اولین بار از عبارت رأی اولی‌ها استفاده می‌شود. به این ترتیب نوجوانانی که دوره انقلاب را ندیدند و تازه به سن رأی رسیده بودند، جذب خاتمی می‌شوند. بحث درباره نامزدی خاتمی که محدود به نخبگان بود، به بدنه جامعه کشیده می‌شود و ناگهان موج گسترده‌ای در پشتیبانی از خاتمی به راه می‌افتد. سخنرانی‌های تبلیغاتی خاتمی استقبال گرم شنوندگان را در پی دارد و در لایه‌های مختلف جامعه شهروندان برای خاتمی تبلیغ می‌کنند. خاتمی از یک سو مورد حمایت گروه‌های کم درآمد و ناراضیان اقتصادی قرار می‌گیرد و همزمان از پشتیبانی جوانان پرشور و طبقه متوسطی برخوردار می‌شود که سبک زندگی دیگری می‌خواستند. محدودیت‌ها به نفع خاتمی می‌شود، چون در موضع مظلوم قرار می‌گیرد و مردم عادی او را شبیه خود می‌بینند. آقای خاتمی اون حس مظلومیت رو در میان ملت ما بسیار قلقلک داد و بسیار مردم به این نتیجه رسیدن که ایشون واقعا مظلوم، یک سید مظلومه. نزدیک غروب آفتاب است و من صبح را دوست دارم. وعده‌های خاتمی پیش از انتخابات اون رو در ذهن ایرانی‌ها به صدای منتقد حکومت تبدیل می‌کنه. چیزی که در روز انتخابات توجه رسانه‌ها رو به خودش جلب می‌کنه، حضور بی‌سابقه زنان و جوانان در حوزه‌های رأی‌گیریه. دو گروهی که به امید تحقق وعده‌های انتخاباتی خاتمی و تغییر در ایران به پای صندوق‌های رأی اومدن. آقای سید محمد خاتمی دارای 20,078,187 رأی. مراسم تنفیذ رئیس جمهور جدید در حالی برگزار می شود که احمد خمینی درگذشته و برای نخستین بار در این مراسم رفسنجانی حکم انتصاب رئیس جمهور تازه را می‌خواند. رفتار رفسنجانی بگونه است که از انتخاب خاتمی راضی به نظر می‌رسد. رفسنجانی با لبخند و شادی دولت را تحویل خاتمی می‌دهد. رفسنجانی و خاتمی برای مراسم تحلیف به همراه هم به مجلس می‌روند و همانند دو متحد دوستانه کنار هم می‌نشینند. حالا هم نزدیکان مشترک رفسنجانی و خاتمی در قدرت باقی می‌مانند و هم خط امامی‌ها به صحنه سیاست باز می‌گردند. رأی خیره کننده خاتمی آغازگر فصل تازه‌ای از سیاست در جمهوری اسلامی است، به طوری که در بدنه جامعه نشاط سیاسی کم سابقه‌ای حاکم می‌شود و امید به گشایش و آزادی موج می‌زند. کمتر کسی باور دارد این امیدواری موقتی باشد.
life is so good. He had programs for the protection of the women and youth. Are you happy he won the election? Very much, very much. We choose him because we believe in him. I hope so many changes will happen for the women, and the women can present themselves physically in the country, in all mediums like political, like business, economic, and sports, and many things. یکی از شعارهای اصلی اصلاح طلبان برای جلب پشتیبانی مردم و به ویژه طبقه متوسط، طرح تقویت آزادی‌های فردی در جامعه و در رأس اون آزادی بیان و اندیشه است. در این زمان عباراتی مانند مردم سالاری، توسعه سیاسی و آزادی‌های فرهنگی به بخشی جدا نشدنی از گفتمان نیروهای اصلاح طلب تبدیل میشن. مایلم بر نقش خانواده، زنان و جوانان در ساختن فردایی بهتر و تحکیم بنیانهای جامعه مدنی جهانی تأکید کنم. ترویج احترام و حفظ و گسترش حقوق زنان نیازمند بازنگری در نگاه‌های سنتی و متداول ناسواب نسبت به زن است. هم دیدگاهی که با پندار نادرست برتری مرد به زن و مرد و انسانیت جفا می‌کند و هم آنکه با نادیده گرفتن اختلاف میان زن و مرد همان ستم را روا می‌دارد. ملل متحد در آستانه قرن و هزاره آینده باید نسل آینده را که صاحب این قرنند باور کند و آنچه را که لازمه این باور است بپذیریم که قیم جوانان نیستیم و جوان باید آگاهانه و مختارانه در فرایند رشد و توسعه حضور داشته باشد. 18 تیر ماه 78 دانشجویان معترض که در آغاز به کار دولت اصلاح طلب محمد خاتمی چشم به تغییرات دوخته بودند، حالا با شرایطی جدید روبرو شده بودند. عصرهای دگراندیشان با تهدید فعالیت نشریات همراه شده بود و حالا نوبت برخورد با جنبش دانشجویی بود. 18 تیر ماه 78 که به تظاهرات گسترده 4 روزه در چند شهر از جمله تهران و تبریز منجر شد، سرانجام با سرکوب تظاهر کنندگان، کشته شدن چند دانشجو و بازداشت گروهی از دانشجویان و صدور احکام زندان برای آنها روبرو شد. برخلاف ناامیدی که بحران‌ها بر فضای سیاسی حاکم کرده بود، بعد از نامزدی دوباره خاتمی جو پرهیجانی به نفع او به راه می‌افتاد. با شروع فصل تبلیغات، فعالیت‌های انتخاباتی خاتمی در سطح گسترده‌ای آغاز می‌شود و جمعیت قابل توجهی در نشست‌های انتخاباتی خاتمی شرکت می‌کند. حضور دوباره خاتمی در انتخابات باز هم استقبال جوانان و زنان را در پی دارد و مشخص می‌شود خاتمی هنوز در بخش مهمی از جامعه محبوبیت خود را حفظ کرده. وقتی هر کس به من دسترسی داره یا صدا و نظرش رو به من میرسونه، از من میخواهد که بیایم و در برابر تصمیم ملت خاتم. در دوره هشتم ستاد خاتمی هم در ابعاد بسیار وسیع‌تری نسبت به دوره قبل فعالیت می‌کند و برای اولین بار موسیقی و برنامه‌های شاد هم به برنامه‌های تبلیغاتی اضافه می‌شود. We decide to answer only 2 questions. The first by a lady correspondent and then a question by a gentleman of the media. From here, I apologize to the rest. جدایی بدنه جنبش دانشجویی از دولت اصلاح طلب که به عدم حمایت از اعتراضات دانشجویان متهم شده بود، به استقلال جنبش دانشجویی منجر شد. فقط دیکتاتورها هستند که غیر خودشون رو قبول ندارن و امیدوارم که در دانشگاه ما شاهد حضور دیکتاتورها نباشیم. همه با عقاید مختلفی که هستیم همدیگه را تحمل بکنیم. چی میگه؟ بله، عده‌ای از دوستان هم در میان سالن نظرشون ابراز می‌کنن. نمیفهم چی میگی. یه نفرتون بگی بفهمم چی میگی. نه الان روم به طرف شماست، گوش بدید. من اولا شهادت روشنفکریم رو بدم تا بعد اگر با شما هم دعوا داریم آقا اینجور این خلاف مسائل دموکراتیکه. این چه وضعیه که شما انجام میدید؟ چند نفرید کاهو میکنید آقا؟ کاری نکنید بگم بیرونتون کنن. آدم باشید. در همه چیز انحراف ایجاد کردید. حالا اومدید اینجا نمیگذارید 4 تا بخوان حرف بزنن، گوش بدن.
نامزدی رفسنجانی در انتخابات بازتاب رسانه‌ای گسترده‌ای دارد و مناسبات سیاسی را به شدت پیچیده می‌کند. با حضور رفسنجانی، حزب کارگزاران سازندگی به حمایت از پدرخوانده خود می‌پردازد و به این ترتیب پراکندگی آرا اردوگاه اصلاح طلبان را فرا می‌گیرد، به طوری که رفسنجانی، کروبی و معین هر کدام یک طیف از اصلاح طلبان را نمایندگی می‌کنند. اکبر هاشمی رفسنجانی سوژه اصلی انتخابات است. تبلیغاتی که برای هاشمی انجام می‌گیرد با تبلیغات دوره‌های قبلی که به ریاست جمهوری هاشمی منتهی شد هیچ تشابهی ندارد. فعالیت ستاد هاشمی حتی از ستاد خاتمی هم سنت شکنانه تر است. دختران و پسران با پوشش‌های امروزی به گونه‌ای برای هاشمی تبلیغ می‌کنند که گویی یک روشنفکر سکولار نامزد انتخابات شده. نه نشانی از پیشینه انقلابی هاشمی در تبلیغات او وجود دارد و نه اشاره‌ای به آیت الله خمینی و دلبستگی هاشمی به او به چشم می‌خورد. هاشمی که طی 3 دهه گذشته از سران اصلی نظام بوده، نماینده جریان منتقد حکومت می‌شود. اصلاح طلبانی که تا 1 هفته قبل حاضر به حمایت از او نبودند، یکپارچه حامی هاشمی می‌شوند و می‌گویند برای جلوگیری از ظهور فاشیسم به او رأی می‌دهند. اصلاح طلبان گمان می‌کنند که با حمایت از هاشمی رأی معین و مهرعلی زاده به نام رفسنجانی به صندوق ریخته خواهد شد. بچه ها دوستان موشون عجوری بدارم به من تو چه ربطی داره؟ من تو به این مسئله اساسی کشور برسه. یعنی دولت باید به اقتصاد رو سامان بده، فضای کشور رو آرامش ببخشه، امنیت روانی درست کنه، پشتیبانی بکنه از مردم صلاح گوناگون دارن. شأن مردم اینه. این واقعا مثلا توهین به مردم ماست. پویش حمایت از خاتمی به پویش حمایت از موسوی و خاتمی تغییر نام می‌دهد و خاتمی و هوادارانش در حمایت از موسوی همایش‌های بزرگی برگزار می‌کنند. در یکی از این نشست‌ها و در حرکتی نمادین، خاتمی شال سبزی بر گردن موسوی می‌اندازد. موجی در ایران به راه می‌افته که به تدریج به نام موج سبز معروف میشه. چه خواسته‌هایی دارید؟ میشه بگی که اولین چیزی که باید بگم چون خودم دانشجوام به خواسته‌های دانشجو بیشتر توجه کنم. رأیی که ما میدیم اولا به اون صورت اثری نداره. هیچ کدوم از اینا نمیتونن این مشکلاتی رو که تو این چند سالی به وجود اومده بتونن رفع کنن. یه نسل دیگه به اندازه کافی حروم شدن دیگه نمیخوام نسل دیگه حروم بشه. والله من خیلی خوشبین نیستم به آینده مملکت خودم. به نظرم وضعیت خیلی بدی نیست که کشورمون پیش میاد. به تحجر هم میگردیم. متاسفانه بچه‌های ایرانی جوونا خیلی دارن سر آقای خاتمی هم اشتباه کردن رفتن رأی دادن. اگر این دفعه هم رأی بدن واقعا واسهشون متاسفم. خاطر اینکه جز این بدتر از این بیشتر نمیشه. اگر من آزادی گذاشتم فقط به خاطر قبل از انتخابات. همین چیز دیگه نه. فشار بدو پیدا نکن هیچ کس نباید مسئولیت داشته باشه. اونجا دیگه فساد درست میشه. رقم 1 قرون 2000 که نی، همه قاچاقچی‌های درجه 1 دنیا رو به تمام میندازه، چه برسه به قول طرف برادران قاچاقچی خودمون. قدرت ملی زمانی خواهد بود که ما آزادی بدیم به همه مردم. آزادی بیان میتونه قدرت ملی برای ما بیافرینه. روز 24 خرداد ماه سال 92 11مین دوره انتخابات ریاست جمهوری برگزار میشه. What we really want from the new president and from poor Iran is the peace. Living in peace. زمان برگزاری 10مین دوره انتخابات مجلس شورای اسلامی و 5مین دوره انتخابات خبرگان رهبری فرا میرسه. آقای روحانی، خاتمی و هاشمی هم بهشون رأی دادن. دیروز اعلام کرد. اصلاح طلبان هم این بار برای هر دو انتخابات لیستی رو با نام لیست امید به مردم ایران ارائه می‌کنند و بر اهمیت مشارکت دوباره ایرانی‌ها در انتخابات تاکید می‌کنند. محمد خاتمی که بعد از اعتراضات سال 88 کمتر در انظار عموم ظاهر شده و حتی زمزمه‌هایی از ممنوع تصویری او شنیده می‌شد، این بار با انتشار پیامی تصویری از مردم دعوت می‌کنه که با شرکت در انتخابات به هر دو فهرست انتخاباتی جریان اصلاحات رأی بدن. به تمامی افراد هر دو فهرست، تکرار می‌کنم، به تمامی افراد هر دو فهرست گامی در جهت سربلندی کشور، تقویت امنیت و ثبات کشور و بهبود و اصلاح امور بردارند. همه با هم به پیش به سوی صندوق‌های رأی
و از آنجا به سوی فردایی که در آن ایران آبادتر، آزادتر و به خواستها و آرمانهای ملت نزدیکتر است، همه با هم به پیش به سوی سربلندی و اصلاح امور انشاءالله. پس از توافق هسته‌ای و پس از شکل گرفتن برجام، گام دیگری رو برای پیشبرد خواسته ها و مطالبات مردم ایران در لیست امید اصلاح طلبان برای مجلس خبرگان نام چهره‌هایی مانند دوری نجف آبادی و محمد محمدی نیک معروف به ری شهری هم دیده میشه. افرادی که در پرونده‌های اعدام و ترور مخالفان نقش‌های محوری ایفا کردند. آیت الله هاشمی رفسنجانی مرد روزهای سخت انقلاب و نظام به لقاء الله پیوست. حضرت آیت الله هاشمی رفسنجانی. آقا همینه. همینه؟ آره. عکس بگیر. اونجا یک زمان فیلمه. نه فیلم گرفتم. مستان سلامت میکنم. غوغای روحانی نگر. یکی از اونایی که خیلی مشابه من بود شخص آیت الله هاشمی رفسنجانی بود. بنابراین ایشون من تشویق میکرد. من البته با خیلی ها مشورت کردم. با جناب آقای خاتمی هم مشورت کردم. اگر تفنگ و پول و روزنامه و سایت و تبلیغات همه یه جا جمع شد، حتما فساده، شک نکنید. دولت با سلاح و نقش آن در اقتصاد، سیاست، فرهنگ و شاید بتوان گفت تمام عرصه‌های جامعه اولین باری نیست که مطرح می شود و شاید بتوان گفت آخرین آنها هم نیست. خب منم مثل شما صبح جمعه دیدم قیمت تغییر کرده، برای اینکه من به شورای امنیت کشور واگذار کرده بودم، بهشونم گفته بودم به من نمیخواد بگید، خودتون برید برنامه ریزی کنید، منتها قیمت همه چی تو سران سه قوه تصویب شده بود. پوششایی که مثلا دختر جوون می‌بینیم دارن که گشت ارشاد هم میگیرتشون و تعهد میگیره. من اعتقاد به حجاب اجباری ندارم، یعنی معتقدم که همونقدر که کشف حجاب رضا شاه درست نبود، حجاب اجباری ما هم درست نیست، جمهوری اسلامی هم درست نیست. آثارش هم داریم می‌بینیم. خب من ترجیحم اینه که با خود آقای خامنه‌ای بشینیم گفتگو بکنیم و رو در رو خیلی صادقانه و واقعا این تمام مشکلاتی که وجود، حالا میگم بارها من تو مصاحبه ها و سخنرانی ها و مطالبی که داشتم گفتم، ولی من اینو شاید اثر بکنه و به هر حال یه اصلاحات جدی تو کشور اتفاق بیفته در رابطه با مشکلات کشور. آره، در رابطه با مشکلات سیاست داخلی و سیاست خارجی، به خصوص سیاست خارجی. فائزه هاشمی رفسنجانی is an eminent member of a very powerful family in Iran, but she has a record all of her own, very distinct and very unique and very important in the role of Iranian women in Iranian society. And as I have mentioned often in our programs in the past, in my view, there is no more important part of the Iranian society, no more important element of Iranian democratic struggle than the women's movement, and Ms. Hashemi has a very fascinating, important role in this.